سلام، خیلی خوش اومدین به آشپزخونه مجید فود استایل. امروز براتون یه چیزکیک فوق‌العاده خوشمزه با بلوبری داریم. برای شروع 400 گرم بیسکویت پتیبور رو با قطع حسابی باید پودر کنید. یک کره 100 گرمی رو آب کنید و اضافه کنید به پودر بیسکویت ها. با دست یا لیسک باید حسابی ماساژش بدید تا بیسکویت ها بافت نرم و چرب و منسجمی پیدا کنه. بریزید کف قالب کمربندی که از قبل کفش و دورش رو با کاغذ روغنی کاور کردید و با یک کفگیر سطحش رو کاملا صاف کنید. بره تو فریزر به مدت 1 ساعت استراحت کنه. مرحله بعدی کارمون 260 گرم بلوبری تازه رو بریزید توی قابلمه. بهش یه قاشق غذاخوری شکر و 2 قاشق آب اضافه کنید و با حرارت کم هم بزنید تا شکرها آب بشن و بلوبری ها هم یکم آب بندازن. توی ظرف با گوشتکوب برقی پورش کنید و بذاریدش کنار. حالا 2 بسته پودر ژلاتین رو با آب مخلوط کنید و تو دیپ آب گرم اجازه بدید آب بشه و شل بشه. برای بافت خامه‌ای 2 عدد پنیر ماسکارپونه رو با همزن 5 دقیقه با دور بالا هم بزنید و بهش پودر قند الک شده اضافه کنید. حالا 1 عدد خامه ترش مخصوص قنادی رو هم جداگانه هم بزنید تا بافتش منسجم بشه. تو این مرحله خامه رو به پنیر اضافه کنید، اجازه بدید با هم یک دست بشن و کل این فرایند 10 دقیقه زمان میبره، از اول پنیر تا آخر کار. ژلاتین آماده شده. اول یه مقدار بلوبری بهش اضافه کنید و مایه کار رو آماده کنید. حالا مایه ژلاتین رو کاملا به بلوبری ها اضافه کنید، هم بزنید و در آخر با پنیر خامه‌ای ترکیبش کنید و با یه لیسک به آرومی ترکیب و هم کنید تا این رنگ و بافت به وجود بیاد. بعد از 1 ساعت قالب رو از یخچال در بیارید و مواد خامه‌ای رو بریزید روش تا سطحش صاف بشه و دوباره نیم ساعت بره تو یخچال. مرحله بعدی کارمون 130 گرم دیگه بلوبری رو باید بریزید توی قابلمه با شکر و آب 5 دقیقه هم بزنید با حرارت کم و با گوشتکوب برقی پورش کنید. دوباره 2 بسته ژلاتین رو این بار با آب کمتر آماده کنید و بعد از اینکه بلوبری ها کاملا سرد شدن با همدیگه ترکیبشون کنید و لایه آخر کار رو بریزید. دوباره بره تو فریزر و بعد از نیم ساعت با همچین صحنه جذابی روبرو میشی. بزن و صفا کن. خوبه؟ عالیه. بوسه بده. شدیه. خوشمزه ترین چیز کیکه که تو هم خوردم. باریکلا، همینه. عالی.